امشب در 24 تلاش تازه جمهوری اسلامی برای بازسازی برنامه موشکی. CNN میگه ایران 2000 تن پرکلورات سدیم از چین وارد بندر عباس کرده. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم بار دیگه از فعالیت‌های هسته‌ای جدید تهران ابراز نگرانی کرد. امروز من هولوش 800 کیلومتر زدم اومدم تا پاسارگاد، بسته بودنش. بعد تلاش دوباره حکومت برای جلوگیری از برپایی مراسم بزرگداشت کوروش با بستن جاده‌های منتهی به پاسارگاد. نرگس محمدی میگه کوروش سرمایه‌ای برای بازسازی ایرانه. 25 سال زندان برای هر یک از متهمان پرونده توطئه برای ترور مسیح علی نژاد. دادستان‌ها میگن اونها با دستور مستقیم مقامات ایران عمل کرده بودند. و مسدود شدن وبسایت هم میهن بعد از انتشار گزارشی از پرونده تجاوز منتسب به بازیگر سینما با تصویر یک زن محجبه. رسانه‌های حکومتی میگن به حجاب اهانت شده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. CNN میگه ایران با وجود تحریم‌های تازه سازمان ملل 2000 تن سدیم پرکلورات رو از چین به بندر عباس وارد کرده تا زرادخانه موشکیش رو بعد از جنگ 12 روزه با اسرائیل بازسازی کنه. منابع اطلاعاتی اروپایی به CNN گفتن محموله‌ها از 29 شهریور با کشتی‌های تحریمی رسیده و میتونه حدود 500 موشک جدید تولید کنه. در همین حال رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به اسوسییتد پرس گفته ایران در حال حاضر غنیسازی نمی‌کنه، اما تصاویر ماهواره‌ای تحرکات تازه‌ای در اطراف سایت‌های هسته‌ای این کشور نشون میده. گروسی در این مصاحبه تاکید کرده آژانس برای تایید درستی برنامه هسته‌ای ایران نیاز به دسترسی مجدد داره. در همین حال رویترز میگه ایران تخفیف‌های فروش نفت به چین رو به بیش از $8 در هر بشکه نسبت به شاخص برنت رسونده که این بیشترین سد در بیش از یک سال گذشته است. به گزارش رویترز تخفیف بی‌سابقه ایران در حالی که پالایشگاه‌های مستقل چینی به دلیل ترس از نقض تحریم‌ها خریدهاشون رو کاهش دادن. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، مجموعی از خبرهایی داره میاد که به نظر ایران رو داره وارد دوباره یک موقعیت بسیار خطرناک میکنه، به خصوص این خرید مواد اولیه برای ساخت موشک‌ها از چین. فرداد، به وضوح این خبرها میتونه موجب افزایش تنش بشه. CNN آمده این گزارش مربوط به احیای زرادخانه موشکی رو منتشر کرده، به نقل از منابع اروپایی است. یعنی منابع امنیتی اطلاعاتی اروپایی چنین جزئیاتی رو در اختیار CNN قرار دادند و میگه که از ماه گذشته، دقیقاً یک ماه پیش 29 ماه سپتامبر تا به امروز نزدیک 10 تا 12 کشتی بزرگ از بنادر مختلف چین راه افتادن و به بندر عباس آمدند و بارشون هم سدیم پرکلورات بوده، یکی از عناصر اصلی که جمهوری اسلامی بهش نیاز داره برای اینکه بتونه سوخت جامد موشک تولید بکنه. دفعه اولم نیست، در چند ماه گذشته تقریبا از ابتدای سال جاری میلادی، از زمستان گذشته خبرهای از این دست رو ما شنیده بودیم. آمده بودند این محموله ها به ایران تحویل داده شده بودند. آقای ترامپ آمد در ماه آوریل اگر اشتباه نکنم 2 تا شرکت در شمال شرق چین رو در رابطه با فروش همین اون کالا به جمهوری اسلامی تحریم کرد. زد و بندهای وجود داره، ایالات متحده داره سعی میکنه که نگذاره چنین کالایی رو جمهوری اسلامی بخره، ولی الان با توجه به جنگ 12 روزه، با توجه به حساسیتی که روی برنامه موشکی وجود داره و از همه اینها مهمتر با توجه به بازگشت و تحریم‌های حداکثری شورای امنیت علیه جمهوری اسلامی، این خبر میتونه به وضوح باعث افزایش تنش‌ها بشه. این سدیم پرکلورات خودش جزو کالاها و اقلام تحریمی نیست، یعنی در اون تحریم‌های شورای امنیت که مشخصاً میگه اقلامی که جمهوری اسلامی بهشون نیاز داره برای اینکه در برنامه موشک‌های بالیستیکی که قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای دارند، این در اون بحث تحریم‌ها بسیار مهمه، همه موشک‌های بالیستیک رو اون تحریم‌ها شامل نمیشه. اقلامی که بهشون نیاز داره بعد مورد تحریم قرار بگیرن. سدیم پرکلورات جزو اونها نیست، ولی
این عنصر پیشساز مستقیم آمونیوم پرکلوراته که اون جزو تحریم ها هست. این نکته حقوقی میتونه بشه که چین بیاد ازش استفاده کنه و بگه که من تحریم ها رو دور نزدم، من کالایی رو دارم میفرستم، چون به نظارت میکنه دولت چین به صادرات، کالایی رو دارم میفرستم که جزو تحریم ها نیست. ولی خلاصش اینه که به وضوح جمهوری اسلامی داره تنشش رو حداقل در حوزه موشکی افزایش میده. تعداد کشتی که وارد شده در این یک ماه بسیار زیاد بوده، 2000 تن خریداری کرده. این مقدار برای 500 موشک بالیستیک میتونه کفایت بکنه. باید دید که چقدر افزایش پیدا میکنه. هدفی که تعیین کرده بود ماهی 200 موشک بالیستیک بود جمهوری اسلامی که در این ماهای بعد از جنگ بره دنبالش و تولید بکنه. اما گذشته از این، چین رابطه پیچیده که با جمهوری اسلامی داره، گذشته از همین بحث موشکی، در حوزه نفت هم امروز های مقداری خبرساز شده. بحث دادن تخفیف‌های کلان بی سابقه است، یعنی بین 8 تا 10 دلار روی هر بشکه نفت. جمهوری اسلامی الان در این بازاری که پر از نفت روسیه هم شده داره تخفیف میده که چینی ها رو تشویق بکنه که بیان نفت اون رو بخرن. الان بر اساس صحبتایی که کردن مقام های غیر رسمی چینی و آنچه که در خبرگزاری رویترز آمده، بازار مملو از نفت روسیه و جمهوری اسلامی است و تقاضا به اون میزان وجود نداره در بازار. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم اتفاقا رافائل گروسی در نیویورک داره در مجمع عمومی سازمان ملل متحد با خبرنگاران گفتگو میکنه. در مورد ایران هم از او سوالاتی کردن. اجازه بدید چند لحظه‌ای به نیویورک بریم ببینیم آیا در مورد ایران چیز دیگری خواهد گفت یا نه. اطلاعات بیشتری بدید که دولت مصر نقشش تا چند اندازه مهم بود برای اینکه شما این گفتگوی دشوار رو داشته باشید و آیا فکر می‌کنید که چنین توافقی بدون دخالت مصر ممکن میشد؟ خب من خیلی سپاسگزارم از مصر برای اینکه مصر خب یک کشور کلیدی است در عرصه جهانی، در خاورمیانه، در دریای مدیترانه و خب این واقعیت که رئیس جمهور و وزیر خارجه مصر داشتن تلاش میکردن که گفتگوی ما با ایران رو تسهیل کنن برای ما اهمیت زیادی داشت. طبیعتاً وقتی که بحث گفتگو مطرح میشه این کاملا دو جانبه است، بین آژانس و بین ایران. ولی خب این که میدونیم که ما حمایت معنوی و فیزیکی چنین کشور مهمی رو داشتیم در جهان عرب که تسهیل میکنه چنین گفتگویی رو، چنین ملاقاتی رو، برای من خیلی مهم بود. و خب اینو هم باید بگم که این گفتگو همچنان ادامه داره پیدا میکنه با دیگر رهبران جهان، در واقع با هر کسی که لازم باشه. ولی خب این خیلی مهم بود و من خیلی سپاسگزارم و هر بار که لازم باشه این رو تکرار میکنم، برای اینکه حمایت از آژانس بعضیا فقط ازش صحبت میکنن و بعضیا در عمل حمایت میکنن و من همچنان روی حمایت مصر حساب میکنم. سلام، زهرا حجبری هستم از ایرنا. ایران بر این باوره که گزارش شما منجر شد به جنگ 12 روزه و حالا با وجود منقضی شدن قطعنامه 2231 اتهامات اخیر شما، ادعاهای اخیر شما درباره نقل و انتقال ذخایر ایرانی و اینکه میگید که اگرچه تصاویر ماهواره‌ای هیچ گونه غنیسازی رو نشون نمیدن، شما این تناقض رو چطور توصیف میکنید؟ این تناقض نیست، این واقعیته. ایران در حال سلاح هسته‌ای، در حال ساخت سلاح هسته‌ای نیست. نه، شما گفتید، شما میگید که تصویرهای ماهواره‌ای هیچ گونه تسریع در غنیسازی اورانیوم رو نشون نمیدن. بله و خب همینطوره. اما همچنین شما در بخشی از بیانیه‌تون گفتید که مدعی هستید که دارن نقل و انتقالاتی انجام میدن پیرامون سایت اورانیوم ایران. نه خانم، شما دارید از من اشتباه نقل قول میکنید. من داشتم پاسخ میدادم به یکی از همکاران شما پیش از این. یک سری سایت های عظیم صنعتی هستن که در اونها فعالیت هست، در اونها نقل و انتقالاتی هست و ما خیلی سریع گفتیم که این لزوما به این معنی نیست که فعالیت های غنیسازی در جریان هست. ولی خب اگه از من سوال میکنید اجازه بدید که جواب بدم. یک چیزی باید بگم. شما باز یک چیزی رو گفتید که غلطه. با احترام باید بگم که این غلطه. شما میگید که گزارش آژانس منجر به جنگ شد. این چیزی است که من قویاً رد میکنم.
هیچ کس نمیتونه باور کنه که یک ارتش، یک فعالیت نظامی به واسطه یک گزارش انجام بشه. و از اونجایی که شما از ایرنا هستید که یک خبرگزاری مورد احترام هست، شما گزارش من رو مطمئنم که برای سالها گزارش هامو مطالعه کردید و مطمئنم که به خاطر دارید که در اون گزارش خاص هیچ چیزی که اصولاً متفاوت باشه از گزارش های قبلی ما وجود نداشت برای سالها، چیزی که برای سالها میگفتیم. البته که من به عقاید مختلف احترام میگذارم و البته که این عقیده شما باشه، من خب برای من جای تأسفه. این درست نیست که یک سازمان بین‌المللی رو بهش حمله کنیم و اونها رو برای چیزی که بهشون ربط نداره سرزنش کنیم. ما همکاری خوب و دیالوگ خوبی داریم با دولت شما، همونطور که مطمئنم میدونید. خیلی با احترام کار میکنیم و قصد داریم که به همین ترتیب ادامه بدیم. این روحیه من هست و امیدوارم که بتونم موفق باشم در تثبیت وضعیت برای ایران و باقی خاورمیانه. خیلی متشکرم. میشه خیلی به زبان ساده برای ما توضیح بدید که موزاییک پالانتیر چطوری استفاده میشه برای پروسه و پردازش داده های هسته ایران؟ و بعد از اون من یک سوال تکمیلی خواهم داشت. ببینید، این برای مانیتورینگ ایران به کار نمیره یا هیچ کشور دیگری. این رو هم بگم، یک ایده هست که بعضیا دارن که آژانس داره بر مبنای یک پلتفرم اسرارآمیز هوش مصنوعی کار میکنه که به یک نتایجی برسه و بعد کورکورانه اون نتایج رو دنبال کنه. نه، این کاملا با واقعیت بی ربط هست، از واقعیت دور هست. شما میدونید که در همه جای دنیا ما پلتفرم های هوش مصنوعی داریم که یک سری اطلاعات رو فیلتر میکنن یا منظم میکنن. اما وقتی که بحث پادمان ها مطرح میشه، این کار بسیار حساسی است که ما انجام میدیم. به اتفاق بازرسان پادمان هامون اطلاعات رو گردآوری میکنیم، غربال میکنیم، تحلیل میکنیم و بعد به یک نتایجی میرسیم. بنابراین من از این سوال شما متشکرم، برای اینکه این سوال به من اجازه میده که این مسئله رو روشن کنم. مسئله که مدت هاست بدون که کسی به چالش بکشه مطرح شده. بازرسان ما مردان و زنان آژانس هستند که این تحلیل رو انجام میدن، نه یک هوش مصنوعی مرموز. میشه به ما بگید که چه جور داده هایی رو شما برمی‌دارید و بعد استفاده می‌کنید برای اینکه به تصمیم بگیرید؟ خب ببینید، چیزای زیادی هست. اطلاعات درباره مقاله های علمی هست، قابلیت های صنعتی، تکنولوژی هایی که به کار میره و همه محدود به ایران نمیشه. در جای مختلف در گذشته ما این رو به صورت دستی انجام میدادیم و بعد یک تصویری برای ما ایجاد میکرد از قابلیت های کشور، اینکه بخش صنعتی اون کشور چه شکل و شمایلی داره و این به ما اجازه میداد که درک بهتری داشته باشیم از فعالیت های اونها. به همین سادگی. خب با توجه به اینکه هوش مصنوعی پشت این هست، از کجا مطمئن هستید که این هک نمیشه یا داده های جوری دستکاری نمیشه تا به شما یک اطلاعات غلط یا حتی گمراه کننده بده؟ خب همونطور که گفتم، ما راههایی داریم برای اینکه این رو کنترل کنیم. ما اینو کورکورانه، هیچ گونه خطوط راهنمایی رو دنبال نمی‌کنیم، حالا چه انسانی باشه چه هوش مصنوعی باشه. ما تحلیل میکنیم و سابقه ما نشون میده که اطلاعات ما همواره کاملا دقیق بوده. متشکرم آقای دبیر کل. از آژانس ریا نووستی هستم. درباره نیروگاه زاپوریژیا سوال دارم از شما. وضعیت ایمنی این نیروگاه رو الان چطور ارزیابی میکنید؟ و خب صحبت رافائل گروسی رو در سازمان ملل متحد با خبرنگاران میشنوید. همونطور که همین لحظه متوجه شده دیگه بحث از ایران کمی فاصله گرفته، به اوکراین رفته. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی هم از تورنتو با ماست. آقای نامور، نمیدونم صحبت آقای گروسی رو شنیدید یا نه، ولی از صبح اظهاراتی در مورد ایران کرده. اینو بعد بذاریم در کنار خرید مواد اولیه برای ساخت موشک از سمت چین توسط ایران که CNN در گزارشش کار کرده. چه فضایی رو داریم مشاهده می‌کنیم؟ به چه سمت ایران داره میره؟ چه در مورد برنامه موشکی، چه در مورد برنامه هسته‌ای؟ خب با سلام خدمت شما جناب آقای فرزاد گرامی و بینندگان و شنوندگان تلویزیون ایران اینترنشنال. ببینید، همونجور که در صحبت خانم قرایی هم بود،
این اقدامات اگر همونجوری که گفته میشه به معنی فعالیت در حوزه موشکی باشه، قطعاً یک زنگ خطری رو در تل‌آویو به صدا در خواهد آورد. اسرائیلیا در 3 موضوع تهدید کردن که میتونه دوباره به مقابله نظامی بپردازن. یکی احیای برنامه هسته‌ای، یکی احیای برنامه موشکی و یکی هم برنامه پدافندی. حالا در مورد موشکی که مشخصه که ایران حتما این کارو میکنه و انجام داده. چینی‌ها هم گفتن که اون قطعنامه رو به رسمیت نمیشناسن. بنابراین چین هم با توجه به چالش‌هایی که در منطقه هست، موقعیتی که آمریکا داره میگیره و میخواد چین رو از منطقه خلیج فارس بیرون کنه، به خصوص تو حوزه هوش مصنوعی داره یک فضای جدیدی داره ایجاد میکنه و محدودیت‌هایی که ایجاد کرده در مورد جنگ تعرفه ها، چینی‌ها خب الان فکر میکنن که با کارت ایران میتونن بازی کنن. من فکر میکنم در حوزه موشکی حتما کمک خواهند کرد به ایران، ولی اینی که این اقدام منجر به درگیری میشه گفت که اگر اسرائیلی‌ها دیتاهایی که دارن این است که این موادی که وارد میشه میتونه به یک عنصر تعیین کننده در ساخت موشک‌های جدید بشه، احتمالش هست که برن به سمت درگیری. در مورد غنیسازی موضوع متفاوت. غنیسازی هم ایران عضو NPT، حتی روسیه و چین هم گفتن که ایران بهتره که با آژانس همکاری کنه، ربطی به برجام نداره و گفتن که ایران همکاری کنه. نه روسیه و نه چین هم مایل نیستن ایران غنیسازی رو از سر بگیره. در اون چیزی که گفتن در مورد تحریم ها گفتن مخالفن که اعمال بشه، ولی نگفتن ایران غنیسازی از سر بگیره. بنابراین من فکر میکنم در مورد غنیسازی موضوع ایران حساس‌تره، چون هم آقای ترامپ هم تهدید کرده که اگر ایران به سمت احیای غنیسازی بشه مقابله خواهد کرد. بنابراین تنها راهی که ایران میمونه این است که بره به سمت اینی که با آژانس به توافقی برسه و اونا رو اجازه بده بازدید کنن. در صورتی که این کارو نکنه در فضای ابهام هر اتهامی رو میشه زد. همین الان امروز بود دیگه آقای گروسی میگه فعالیت‌های دوره این سایت‌ها داره انجام میشه، ولی نگفت که این معنی غنیسازی است. گفت داره فعالیت انجام میشه، ولی اینکه این فعالیت‌ها چیه، آیا برای این است که ایران اینا رو داره انجام میده که بتونه تو مذاکرات امتیاز بگیره یا ببینه تست سنجی کنه درجه حساسیت آمریکا و اسرائیل و بحث دیگری است. ولی به هر حال هر چی که ایران نظر آژانس بیاد توی ایران و عملاً NPT رو اجرا نکنه قطعاً خب تخلفه و روسیه و چین از این موضوع نمیتونن دفاع کنن، چون بحث تحریم جداست با این. و دوم اینه که میتونه هر اتهامی رو متوجه ایران بکنه و سوم این که اگر این طولانی بشه به نظر من میره به سمت یک درگیری نظامی. حالا میتونه خرابکاری باشه، اقدامات ایذایی باشه و بعد به درگیری نظامی منجر بشه. ممنونم از شما علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا با ما. با فرارسیدن 7 آبان ماه روز بزرگداشت کوروش، بنیانگذار سلسله هخامنشیان، ماموران انتظامی از حضور مردم در آرامگاه کوروش در پاسارگاد جلوگیری کردند. روز کوروش در تقویم رسمی جمهوری اسلامی ثبت نشده، اما بسیاری سالهاست در 7 آبان برای بزرگداشت این روز راهی پاسارگاد میشن. بخشی از ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال رو با هم ببینیم. امروز من هولوش 800 کیلومتر زدم اومدم تا پاسارگاد، بسته بودنش. بعد هر کاری کردیم نذاشتم بریم داخل. رفتیم نقش رستم، اونم بستن. اومدیم تخت جمشید، ظاهرا تخت جمشیدم بستن. اینا همش نشانه افوله، نشانه نابودیه، نشانه سقوطه. وگرنه اگه چیزی در چنته داشته باشن از این کارا نمی‌کنن. نابود. پسرم اومدن برن اینجا، ببین جلو ما رو گرفتن، چقدر مأمور و وضع و اوضاع. بیا که حق نداریم بریم پاسارگاد. بعد عکس کوروش ها میزنن تو خیابونا که آره ما به هویت مردم اهمیت میدیم، به هویت ملیتون، به افتخارات ایران، گذشتگان. در همین حال نرگس محمدی، برنده جایزه نوبل صلح، در پیامی کوروش رو سرمایه فرهنگی ایرانیان برای ساختن دوباره وطن توصیف کرده. او تأکید کرد که قدرت بدون عدالت ویرانگر است و نگاهی به حاکمان امروز ما که ظالمانی بیش نیستند ویرانگریشان را نشان می‌دهد. فراخوان او
دعوتی است به آزادی که امروز زندانهای جمهوری اسلامی و چوبه‌های دار نماد استبداد و آزادی ستیزیشان است. فراخوان او منشور رهایی ماست. همکارم مرتضی کاظمیان از لندن به ما پیوسته. شگفت‌آوره نه؟ برای اینکه شاید واقعا اگر رها می‌کردن به حال خودش بالاخره یه عده میرفتن مثل خیلی از مراسم دیگری که ایرانیان برگزار میکنه، اما این میزان خصومت باعث میشه که اتفاقا الان من و شما داریم در موردش صحبت میکنیم. خب بله، در ظاهر از زاویه یک ناظر عاقل این ملاحظه شما طبیعتاً معقول و قابل دفاعه، ولی مشکل اینجاست که یک چنین عقلانیتی در حاکمیت سیاسی وجود نداره و البته رژیم سیاسی حاکم بر ایران هم منطق رفتاری خودشو داره. وقتی که دچار بحران اقتدار دموکراتیک هستش و بحران هژمونی و یک شکافی بین اون بخش اقلیت حاکم با اکثریت ناراضی وجود داره، طبیعتاً همه تمهیدات رو به کار میگیره که این بحران هژمونی تشدید نشه. البته جالبه که یک چنین مواجهه‌ای در شرایطی داره انجام میشه که به طور خاص بعد از جنگ 12 روزه خیلی تلاش کردن مقام‌های جمهوری اسلامی، رسانه‌های تبلیغاتی حکومت و شخص اول نظام که یک نوع ایرانگرایی رو یا تکیه به ایران رو برای تداوم این اقتدار غیر دموکراتیک رژیم سیاسی در دستور کار قرار بدن. به شکل‌های مختلف از علی خامنه‌ای گرفته تا صدا و سیما و دیگر مقام‌های ارشد حکومتی و البته نهادهای حاکمیت در حال بازتولید یک چنین چیزی هستند، یک شبه ناسیونالیسم دروغین که ریشه نداره واقعا در رفتارهای حکومت، چون واقعا رژیم سیاسی حاکم بر ایران به دلایل مختلف تبلور یک حاکمیت ملی و حاکمیت ملت در ایران نیستش. از این زاویه به شکل قابل حدسی حالا میاد مقابله میکنه با گرد همایی شهروندان در پاسارگاد، مقابله میکنه با یک نوع رجعت به نه گذشته بلکه به نمادی که تبلور حاکمیت ملت مداراگری است، درخواست برای آزادی و عدالت رو بازخوانی میکنه و به این معنی جمهوری اسلامی تلاش میکنه از شکل‌گیری یک جریانی مقابل خودش یا یک نمادی که به پرسش بگیره سوء استفاده نهادهای حکومتی از اون مفاهیم ملی و ناسیونالیسم رو تا حد امکان از تکوین یک چنین جریانی جلوگیری کنه. ممنونم از تو همکارم مرتضی کاظمیان از لندن با ما. امروز دادگاهی در نیویورک حکم نهایی 2 متهم به توطئه ترور مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار منتقد جمهوری اسلامی را صادر کرد. رفعت امیرов و پولاد عمرov هر کدام به 25 سال زندان محکوم شدند. دادستان‌های فدرال آمریکا میگن این 2 نفر با دستور مستقیم مقامات حکومت ایران و از طریق شبکه مافیای روسی قصد جان این فعال ساکن آمریکا را داشتند. همکارم مریم رحمتی از مقابل دادگاه فدرال در نیویورک به ما پیوسته. مریم، در دادگاه چه گذشت؟ دادگاه دقایقی قبل جلسش به پایان رسید و حکم نهایی از سوی قاضی مکمن صادر شد. همونطور که گفتی رفعت امیرov 25 سال حبس گرفت و همچنین پولاد عمرov هم به همین منوال 25 سال حبس دریافت کرد. می‌دونیم که دادستان‌ها قبلا 55 سال برای پولاد عمرov درخواست داده بودند و 46 سال هم برای امیرov، اما خب قاضی تصمیم گرفت که این حکم رو صادر بکنه، حکمی که کم نیستش و قرار هست که دوره محکومیتشون رو هر دو در نیویورک سپری بکنن. کلا فرداد جلسه دادگاه فضای بسیار سنگینی داشت و کل سالن دادگاه پر شده بود از کسانی که اومده بودن از مسیح علی نژاد حمایت بکنن، کسانی که معترض هستند به تمامی این فعالیت‌های فرامرزی جمهوری اسلامی که حالا می‌بینیم حتی به خاک ایالات متحده آمریکا هم کشیده و این 2 عضو باند تبهکار روسی قرار بود که با اون توطئه‌ای که برنامه‌ریزی کرده بودن مسیح علی نژاد رو در نزدیکی منهتن در منطقه بروکلین در بیرون خونش به قتل برسونن، ترورش بکنن. دادستان‌ها قبلا در ماه مارس هم در جریان دادگاه گفته بودن که خیلی این اعضای باند تبهکار روسی نزدیک بودن که به هدف خودشون
ایران برسن که بعد پلیس محلی اینجا در نیویورک وارد عمل میشه و جلوی این ترور رو میگیره. به هر حال اول دادستان‌ها یک بیانیه‌ای رو دادن و گفتن که این حکمی رو، این مجازاتی رو که درخواستش رو دادن نه تنها مناسب میبینن برای این افراد بلکه این ضروری هستش. دوباره تاکید کردن که چگونه جمهوری اسلامی تلاش کرده که در سالهای گذشته صدای مسیح رو خاموش بکنه و وقتی با فشارهای زیادی نتونسته موفق بشه تلاش کرده که اون رو ترور بکنه. $30,000 از اون $500,000 که جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران به این باند تبهکار روسی قول داده بودن پرداخت شده بود که همین موضوع پولشویی هم در دادگاه بسیار مطرح شد و در واقع 20 سال از این حکم برای همین موضوع پولشویی و اون $30,000 اولیه در واقع در نظر گرفته شده بود. وکلای مدافع خیلی تلاش کردن که این حکم رو کاهش بدن و زمان کمتری رو برای وکلای مدافع برای این دو متهم درخواست بکنن، ولی این نتیجه نداد این تلاششون. همزمان در جریان جلسه خود مسیح علی نژاد یک سخنرانی داشت که خطاب با قاضی صحبت کرد، در مقابل دادگاه حاضر شد و کلا حرف زد در مورد اینکه چرا حالا او در این دادگاه حاضر شده، چرا جمهوری اسلامی تلاش کرده که صدای او رو خفه بکنه. در مورد جریان اعتراضات زن زندگی آزادی حرف زد، در مورد جنبش مهسا حرف زد، در مورد مادران دادخواه حرف زد و گفت من فقط تلاش کردم که صدای زنان ایرانی باشم، ولی خود خامنه‌ای دستور قتل و ترور من رو صادر کرده. او دوباره در مورد تأثیرات این حمله برنامه‌ریزی شده، این توطئه در واقع صحبت کردیم که 21 بار مجبور شده که جای زندگی خودش رو تغییر بده و اینکه چه تأثیری گذاشته بر روی او و زندگی شخصیش و همیشه نگران و متوجه پشت سرشه که مبادا برای او و اعضای خانواده‌اش اتفاقی بیفته. کامبیز فروهر شوهر مسیح علی نژاد هم در مقابل قاضی ایستاد و در مورد تأثیر این توطئه ترور صحبت کردیم که چطور روی او و خانواده‌اش تاثیر گذاشته و او از اینکه چطور همسرش می‌خواسته ترور بشه صحبت کرد که همه اینها فضای دادگاه رو حتی سنگین‌تر هم کرد. با اینکه قاضی به همه این حرفا گوش داد، به سخنرانی مسیح گوش داد، به سخنرانی فروهر دادستان‌ها، ولی باز هم گفت که روی تصمیم او تأثیری نخواهد گذاشت و دوباره این حکم 25 سال رو برای هر دو طرف صادر کرد. کسان زیادی امروز در دادگاه بودند، فعالان مدنی و کسانی که در حمایت از مسیح ظاهر شده بودند و دوباره تاکید کردند که این تنها نمونه‌ای از تهدیدها و سرکوب‌هایی هست که جمهوری اسلامی ایران تلاش داره که برای مخالفان خودش در خارج از کشور انجام بده و خیلی ها گفتن که این حکم دادگاه میتونه پیام مستقیمی رو به خود علی خامنه‌ای و دولت جمهوری اسلامی بفرسته که دست از سرکوب مخالفانش و کسانی که خارج از کشور هستند برداره، وگرنه همینطور در دادگاه‌ها در سراسر جهان دوباره بدنام خواهد شد. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از مقابل این دادگاه فدرال در منهتن نیویورک. وبسایت روزنامه هم‌میهن بعد از انتشار گزارشی درباره پرونده تجاوز منتسب به یک بازیگر سرشناس سینما و استفاده از تصویر زنی با حجاب اسلامی در اون با اعتراض رسانه‌ها و چهره‌های حکومتی روبرو شده و از دسترس خارج شده. منتقدان این اقدام رو توهین به حجاب و غیر اخلاقی دونستند. روزنامه هم‌میهن در پاسخ اعلام کرده که تصویر تزیینی و برای حفظ هویت شاکی انتخاب شده. کیهان و تسنیم این اقدام رو عامدانه و نشانه کینه‌ورزی با حجاب دونسته و خواستار برخورد قضایی با عوامل اون شدن. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت، به ما پیوسته. آقای معماریان، خود اصل ماجرا رفته به کنار، این تصویر کاوری که استفاده کردن برای پوشش این خبر جلب توجه کرده، به خصوص برای حامیان حکومت. چرا اینقدر حساسیت زیاد به عکسی که قاعدتا نباید اینقدر بحث برانگیز باشه؟
کاملا همینطور است. در طی روزهای گذشته اساساً، یعنی در طی این از زمانی که این گزارش چاپ شده در 48 ساعت گذشته، در واقع میشه گفتش که فشار رسانه‌های دست راستی و طرفدار حکومت و رسانه‌های وابسته به نهادهای امنیتی و نظامی روی مسئله متمرکز هستش که به هر حال روی مسئله عکس متمرکز هستن که شما اشاره کردید، مسئله چادر، چون که اینها عمدتاً نهادهایی هستن که در طی سالهای گذشته شعارشون این بوده که کسانی که حجاب دارن یا چادر دارن اینها از بسیاری از معضلات اجتماعی اینها مسئول هستند و روایتشون از این جهت این هستش که خب گذاشتن چنین عکسی به معنی این هستش که این اتفاق برای کسی افتاده که چادر داشته و خب همونطور که شما گفتین اصل ماجرا رو نادیده میگیره با توجه به اینکه مسئله‌ای که روزنامه هم مطرح کرده مسئله هست که مسئله مهمی هستش، مسئله هستش که خب برای افکار عمومی سوالاتی بسیاری رو ایجاد کرده، در خصوصش اطلاع رسانی بسیار کمی انجام شده، دستگاه‌های قضایی، پزشکی قانونی، جاهای دیگه در این خصوص اطلاع رسانی در طی ماه گذشته نکردن و بنابراین از نظر کار روزنامه‌ای کار حرفه‌ای هستش که به این سوال افکار عمومی پاسخ بده بعد از اینکه مسئله بازداشت مطرح میشه و پرداختن به اینکه حالا چرا چادر بوده، چرا پوشیدگی نبوده، با توجه به اینکه به هر حال در این گزارش اسمی برده نشده و محدودیت‌هایی داشتن مقامات روزنامه که به هر حال از یه تصویر استفاده بکنن که نخواد که کسی رو مشخص کنن، همونطور که گفته شده مثلا فقط عکس تزیینی گذاشتن و نخواستن که کسی رو به طور خاص نشون بدن. یعنی در مجموع میشه گفتش که این جنگ ایدئولوژیکی که وجود داره در داخل کشور در خصوص نحوه استفاده از پوشش و به هر حال موضوعات مرتبط با حجاب، حتی در چنین موردی که مسئله مهمی هست و دقت زیادی میخواد افراد در خصوص واکنش نشون، چون به هر حال یک نفری که ادعای رو مطرح کرده و بعد در خصوصش با حواس جمعی زیادی اظهار نظر بشه، ما می‌بینیم که به سمت میرن که به سمت به بیراه میرن. در واقع اینی که میگید به گمانم نکته خیلی مهمی است، چون واقعا یکی از دشوارترین موضوعاتی که در این کار روزنامه‌نگاری ما باش روبرو میشیم همین ادعاهای تعرضات جنسی است که واقعا از یک طرف خب اونایی که راویان این ماجراها هستند شجاعت بسیار زیادی به خرج میدن، از طرف دیگه شما میخواید اصل براءت رو رعایت بکنید. معمولا هم خب این اتفاقات در ملأ عام که نیستش، بسیار زوایای پیچیده داره، چه هم از نظر سردبیری، چه از نظر حقوقی، چه از عواقبی که برای هر دو طرف ماجرا ممکنه به همراه داشته باشه. چقدر واقعا پیدا کردن اون بالانس، راه رفتن روی خط درست کار دشواری است در این صنعت روزنامه‌نگاری؟ کار بسیار دشواری هستش. مسئله که وجود داره، روزنامه خب تشخیص داده که این مسئله هستش که به خیر عمومی داره درش، یعنی که افکار عمومی میخوان بدونن که جزئی بیشتری در این خصوص بدونن. مسئله دومی هستش که یک طرف ماجرا کسی هستش که شهرت بسیار زیادی داره، دسترسی به منابع قدرت و ثروت داره و طرف دیگه از چنین دسترسی برخوردار نیست. بنابراین خب خیلی مشخص در کشوری هم اتفاق میفته، خیلی مشخص هستش که برای اینکه طرف مقابل هم که از چنین دسترسی برخوردار نیست بتونه که حرفش رو برسونه، فضایی براش فراهم بکنن و این موضوعات رو، یعنی جزئیات مسئله رو مطرح بکنن و مردم در خصوصش آگاه بشن. مسئله دیگه هست که خب یک گزارش روزنامه‌ای گزارش قضایی نیست یا کیفرخواست دادستان نیستش. یک طرف ملاحظات جزئیات یک اتفاقی رو مطرح کرده و فضا هست برای افکار عمومی که در خصوصش قضاوت بکنن، فضا برای وکلای دو طرف هستش که در این خصوص قضاوت بکنن، مقامات قضایی اظهار نظر بکنن. برای این بحثی هستش که روزنامه باز میکنه، صرف نظر از اینکه قضاوتی داشته باشه، کما که در گزارش قضاوتی صورت نگرفته و متن گزارش متنی هستش که فارغ از جهتگیری و یک ادبیات احساسی باشه، اینا اصلا توش وجود نداره، فقط کاملا گزارش حرفه‌ای هست. در مجموع خود خبرنگار هم کسی هستش که حساسیت‌های این حوزه رو کاملا درک میکنه و به شناخته شده است در این خصوص و اینکه فقط رفتن به سمت، یعنی کاملا نادیده گرفتن این موضوع رو رفتن به سمت عکس، به نظر من یک انحراف جدی هست از کلیت موضوعی که در جریان هست. ممنونم از شما. امید معماریان، تحلیلگر سیاسی در مؤسسه دان از دیترویت میشیگان.
رئیس جمهوری آمریکا قراره به زودی در کره جنوبی با شی جین پینگ رئیس جمهوری چین دیدار کنه. کارشناسان میگن این دیدار به عنوان یک محور اساسی در تثبیت روابط آمریکا و چین به ویژه در زمینه تجارت و اقتصاد تلقی میشه. دونالد ترامپ که در آخرین مرحله از سفر آسیاییش وارد کره جنوبی شده، گفته انتظار داره مذاکرات با رئیس جمهوری چین نتیجه خوبی به همراه داشته باشه. همکارم آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، سفر آسیایی آقای ترامپ مهم بود، اما دیدار او با رئیس جمهوری چین جلب توجه زیادی کرده در آمریکا، در سراسر جهان، برای اینکه دو کشور عملاً دیفکتو در یک جنگ تجاری ان. الان درسته، سفر موفقی بوده است تا اینجا، اما معیار اصلی به نظر میاد که موفقیت این مذاکرات با چین باشد. قرار است آقای ترامپ روز پنجشنبه در بندر پوسان در کره جنوبی با شی جین پینگ رهبر کشور چین کمونیست دیدار بکند. چینی ها هم تایید کردند که قرار است این دیدار اتفاق بیفتد. فردا به نظر می آید که از این چیزایی که من شنیدم در کاخ سفید قرار است ساعت 11 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا این ملاقات شروع بشود که اون موقع در پوسان می شود احتمالاً دیر وقت شب و 4-5 ساعت قرار است ادامه پیدا بکنند و این خودش نشان دهنده این است که چه ماراتونی است برای دو رهبر برای اینکه بخواهند در زمینه‌های مختلف با هم دیگه صحبت کنند. دولت ترامپ الان تعرفه‌های گوناگونی بر کالاهای چینی وضع کرده است. بخشی از اینها دولت ترامپ میگوید به خاطر صادرات ماده مخدر فنتانیل هست، یک ماده بسیار کشنده که به نظر می آید طبق اون چیزهایی که ما در مطبوعات خوندیم 90 تا 90 و چند درصد از تولیدات فنتانیل در جهان و اون ماده هایی که ماده های اولیه ساخت اون هستن در چین تولید می شود. بعضی از اعضای کابینه آقای ترامپ میگویند خرید اون موادی که موجب ساخت فنتانیل میشه انقدر ساده است مثل اینکه شما بروید اونجا در سوپرمارکت یه کارت هم با خودتون ببرید، این تیکه تیکه این مواد بخرید، بعد ببرید جمعش کنید یه جایی در یک لابراتوار و تبدیلش کنید به فنتانیل. خیلی تعداد زیادی از آمریکایی‌ها رو کشته است. چینی‌ها میگویند این مشکل ما نیست، ما مواد خام میفروشیم، بعداً بقیه میبرن اینا رو قاطی میکنن، مشکل آمریکایی هاست. آقای ترامپ گفته است اگه قرار است مشکل ما باشه تعرفه میذارد روی چین. پس فنتانیل یه داستان اولی هست. بحث دوم خبری است که امروز منتشر شد در مورد شرکت انویدیا. فرداد یک از شرکت‌های ساخت تراشه، قدرتمندترین و پیشرفته ترین شرکت ساخت تراشه الان، مدیرش آقای جنسن هوانگ رفیق بسیار صمیمی آقای ترامپ است. ارزش شرکتشون فرداد امروز رسیده است به 5 تریلیون دلار. آقای جنسن هوانگ در عرض یک هفته 17 میلیارد دلار تکرار میکنم به ثروت شخصیش اضافه کرده است. چرا انویدیا مهم است؟ انویدیا یک تراشه‌ای میسازد به اسم بلکول که این تراشه‌ها GPU هایی هستند که در دیتا سنترها و هوش مصنوعی و رباتیک بسیار استفاده می شود. تحریم بود چین، آمریکایی‌ها اجازه نمیدادن چینی‌ها بلکول بخرن. چینی‌ها چند سال رفتن گفتن ما خودمون میسازیم و تکنولوژی‌های دیگری داریم. یه چیزایی هم تو لابراتوار تولید کردن اما به تولید انبوه هیچ وقت نرسیدن. و الان آقای ترامپ میگوید اجازه خواهد داد به چین که بتونه تراشه‌های بلکول رو بخرد. در سیلیکون ولی و وال استریت قوقایی به پا شده است در عرض چند ساعت گذشته که آقای ترامپ این حرفا رو زده است. مارکت و خود بازار واکنشش مثبت بوده است، اما یه سری از شرکت‌های سیلیکون ولی الان ترسیدن که این صحبت‌های ترامپ می‌تواند به این معنی باشد که رقابت بر سر هوش مصنوعی بین چین و آمریکا بسیار جدی‌تر خواهد شد. و بخش دیگری از این داستان هم برمیگرده به آینده تایوان. بعضی از گزارش‌ها مبنی بر این است که آقای ترامپ طبق یک سری صحبت‌های غیر مستقیم به رهبر چین قول داده است که خریدهای پیشرفته نظامی تایوان رو لغو کند در مقابل اینکه چین حاضر بشود خریدهای زیادتری از آمریکا بکند، معاملات تجاریش رو تقویت کند. خواهیم دید فردا این ملاقات انجام خواهد شد و نتیجه چه خواهد بود، بر سرنوشت اقتصاد جهانی 100% تاثیر مستقیم خواهد داشت. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. رضا گوهرزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی هم از ایرواین کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای گوهرزاد، چشم همه جهان به این روابط دو سوی اقیانوس آرام دوخته شده. از یک طرف چینی‌ها عملاً کارخانه جهان هستند، بخش بزرگی از تولیدات صنعتی دنیا در اونجا صورت میگیره. این جنگ فناوری به خصوص در زمینه هوش مصنوعی بالا گرفته. به نظر میرسه که آقای ترامپ یک بازی کوتاه مدت یا شاید میان مدت داشته باشه. چینی‌ها نگاهی طولانی مدت تر دارن. به کدام سمت به نظرتون دو طرف خواهند رفت و چه عواقبی برای همه ما داره؟
درود من بر شما و بینندگانتون و سپاس از دعوت به برنامه. ببینید این سفر چند جانبه بوده. یکی این که مسئله خیلی با هوشیاری این سفر رو تنظیم کردن این هستش که آقای ترامپ نخست تشریف بردن به کشورهای دیگر در منطقه آسیا، با اونها قراردادهایی رو امضا کردن و به این ترتیب دست پر در برابر آقای ژی ظاهر خواهند شد. یعنی اون چیزی که دستاورد ایشون از سوی سنگاپور و کره و دیگر ژاپن و دیگر کشورها بوده تاثیر خواهد گذاشت بر اون چه که ایشون از آقای ژی خواهد خواست و اون چه که ژی به ایشون اجازه خواهد داد. حتی در این سفر که یه سفر سیاسی به حساب میاد، بیش از سفر اقتصادی، آقای ترامپ در دیدار پیشینش با قطر به این مسئله رسید که تکلیف ایران رو هم روشن کنه. از همینجا یه نقبی بزنیم به این که چین یکی از مسائلی که باید مورد نظر داشته باشه و آقای ترامپ بهش اهمیت میده موضوع ایران است و محدود کردن ایران در دسترسی به آنچه که چینی ها عرضه میکنن. به ویژه در مسئله نظامی شما در خبرها شنیدید و داشتید که بسیاری از موادی که میتوان با آنها موشک ساخت و یا موشک های دوربرد رو به حرکت در آورد از چین وارد شده و حتی لاشه این هواپیما و یا موشکی که زده شده بود به اسرائیل مورد بررسی قرار گرفته و بسیاری از اون قطعاتش مال چین بوده و یعنی اصلا دستاورد ساخت چینه. اینجاست که مسئله سیاسی تر میشه. چقدر آقای ترامپ ابزار داره اما برای اینکه با متحدانش مثلا متحدان اروپایی یا حتی آسیایی مثل همین ژاپن به نظر میسه که آمریکا خب موضع بالا داره، حرف آمریکا رو میشنوند حامیانش. در مورد کشورهای دیگری که شاید همراه آمریکا نباشن اما ضعیفتر هم هستن، بالاخره اون توان نظامی آمریکا حرفی برای گفتن داره. در مورد چین به نظر میسه که دو طرف تقریبا به شکلی در موضع برابر هستن. ببینید یک بار در تاریخ آمریکا آقای نیکسون نقش بسیار مهمی در گفتگو با چین رو بازی کرده. اگر آقای ترامپ بخواد همون گونه که نیکسون ظاهر شد با چین روبرو بشه، همون گونه که شما اشاره کردی باید دست پر داشته باشه. چین از نظر اقتصادی و تأثیری که بر سیاست منطقه داره دستش باز هست. برای همینم اشاره کردم که آقای ترامپ رفت که از کشورهای دیگر دستاوردی داشته باشه که از اون دستاورد استفاده کنه. میخواد ژاپن باشه، میخواد سنگاپور باشه، میخواد کره جنوبی باشه و هر کشوری دیگری. حالا به چین میخواد بگه که بیا سر قول معامله، میز معامله. در سر میز معامله چین به عنوان یک کشور اقتصادی به راحتی میتونه با آقای ترامپ سر تعرفه ها کنار بیاد و از نظر نظامی هم چون خیالش راحته که هیچ تهدیدی براش نخواهد بود، مسئله تعرفه ها رو میریزن به دوش خریدار و مسائلشون رو حل میکنن. چین دلش نه برای ایران، نه برای کشور عربستان، نه برای پاکستان، برای هیچ کشوری در منطقه نسوخته و به این ترتیب اجازه خواهد داد که آقای ترامپ اون چه که میخواد رو روی میز معامله برداره. چه ابزاری هم آقای ترامپ داره در این مذاکرات؟ تو یک دقیقه اگر بگید. آقای ترامپ سر مسئله تیک تاک میخواد با ایران صحبت کنه. سر مسئله این که چه ابزاری داره این هستش که دستاوردهای خودش رو میخواد به رخ اونا بکشه، بگه که الان این کشورها با ما هستن و اگر شما یا با مایید یا با ما نیستید. و چین به این بامایید نیاز داره. دوست داره چین در شرایط جهانی مسئله تایوان رو حل بکنه و وارد هیچ گونه درگیری نشه و چین رو میخواد آقای ترامپ میخواد در برابر مسکو و روسیه بذاره، چون اونا متحدای یکدیگه هستن و حالا که آقای ترامپ از آقای پوتین ناامید شده میتونه این رو راحت ببره به سوی چین و تکلیف چین رو روشن کنه و یه امتیازایی به چین بده که تایوان در درون اون مطرح نکنه. ممنونم از شما. رضا گوهرزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از ایرواین کالیفرنیا. ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.